بسیار به همه هممیهنان و ایرانیان راستین و آزاده در سراسر جهان، به ویژه بینندگان ارجمند شبکه تلویزیونی وزین گردآفرید و با سپاس ویژه از دستاندرکاران گرانمایه این تلویزیون که این فضا رو برای گفتگو در باب تاریخ مشروطیت ایجاد کردند، برنامه دوم درباره تاریخ مشروطیت رو آغاز میکنیم. در قسمت پیشین صحبت کردیم درباره اینکه مشروطیت اصلا در جهان از کجا آغاز شد و آمدیم تا رسیدیم به سرزمین خودمون و درباره انواع حکومت‌ها بحثی رو باز کردیم. گفتیم که ما در واقع کشور ما تجربه چندین حکومت رو داشته: حکومت پادشاهی، حکومت خلافت، حکومت سلطنت و حکومت در واقع ایلخانی یا خاقانی، که این 4 تا حکومت تا پیش از شکلی مشروطیت در ادوار مختلف بر سرزمین ما چیرگی داشتن. خب رسیدیم به آنجایی که گفتیم که کم کم ترکان در ایران صاحب نفوذ و قدرت میشن. گفتن این در واقع مقدمه. پیش از آن که ما برسیم به خود تاریخ مشروطیت، از اینجا اهمیت داره که ما با دونستن سیر تحولات اجتماعی و دگرگونی که در جامعه ما شکل گرفته، چه در جامعه روستایی ما چه در جامعه شهری ما، بهتر میتونیم در واقع دلایل تحولات و دگرگونی های دوره مشروطیت رو درک کنیم و حتی به چرایی در واقع شکست مشروطیت در 2 مقطع زمانی، یه مقطعی که در واقع فاصله بین پیروزی انقلاب مشروطیت تا به اصطلاح پایان قاجار بود، ما دیدیم که کشور به سمت فروپاشی کامل داشت حرکت می‌کرد که اگر نبود رضا شاه بزرگ، دیگر به نظرم چیزی از ایرانی باقی نمی‌ماند. و در مقطع دوم 22 بهمن 57 با دونستن این ریشه هستش که میتونیم چرایی این تحولات رو بهتر درک کنیم. خب ما رسیدیم به دورانی که ترکان بیان و نخستین حکومت‌های خودشون رو در داخل فلات ایران برقرار میکنن. کلاً ترکان در زمانی میشه گفتش که به نردبان قدرت رو طی کردن که معتصم خلیفه عباسی به قدرت رسید. مادری ترک داشت، از یک کنیز ترک بود، بنابراین چندان مورد علاقه خاندان عباسی نبود و او رو در واقع دارای مشروعیت لازم و کافی برای امر خلافت نمیدونستن. برای همین هم ایشون از ناچار از ترس خاندان مادریش رو و تعداد زیادی از ترکانی که از ایل و تبار مادرش بودن به بغداد فراخواند. خب با اینکه اینها مسلمان شده بودن، همچنان اون عادتهای خودشون در صحرا حفظ کرده بودن. به عنوان مثال در خیابانهای بغداد با اسباشون به تاخت میرفتن، مردم و زن و بچه مردم رو زیر اسباشون له میکردن، یا مثلا گهگداری با اینکه حتی مسلمان شده بودن مست میکردن، در حالت مستی یک دختر یا زن عرب رو مینداختن، با اسبشون میبردن و این باعث شده که مردم بغداد به جان برسن و بیان حتی اون منطقه‌ای که خلیفه هستش اون ارگ حکومت رو محاصره کنن و تهدیدش هم بکنن که اگر مثلا تا فلان موعد این ترکان و از این شهر بیرون نبرید، این کاخ رو بر سر تو خراب خواهیم کرد. در نتیجه معتصم تصمیم گرفتش که کلا اینها رو شیفت کنه به سمت دیگری، به شمال عراق، به شمال بغداد، در شهری به نام سامرا رو ساخت و حتما اون شما مسجد معروف سامرا یا اون منار بسیار معروف مارپیچش رو یا فیلمش رو یا عکسش رو حتما دیدید و پایتخت جدید ایجاد کرد. این در زمانی هستش که مردم آذربایجان به رهبری سردار بزرگ بابک خرمدین یک قیامی بزرگ رو شکل دادن. بابک بیشتر میشه گفت مسلمانان و اعراب رو در آذربایجان کشت و تا نزدیک 20 سال در برابر 4 خلیفه عباسی مقاومت کرد: هارون رشید، امین، مأمون و نهایتا معتصم. در این دوره که هستش که در واقع معتصم با توجه به عدم کارایی سپاهیان عرب تصمیم میگیره که از ترکان استفاده کنه. سپاه بزرگ از ترکان فراهم میشه با در واقع فرماندهی فردی به نام توقا و سپهسالاری کل مجموعه به یک فرد ظاهرا ایرانی از اهل شهر سمرقند به نام افشین
واگذار میشه و اینها به آذربایجان میاد. داستانشون میدونید، افشین خیانت میکنه به بابک و میدونید با چه وضع فجیع هم این قهرمان بزرگ ملی ایران مسلم میکنن و تکه تکه میکنن. ولی چیزی که در مورد این مسئله تا کمتر در موردش گفته شده، قتل عام مردم آذربایجان هست به وسیله سپاهیان ترک معتصم که امروز بازماندگان همان ترکان در شمال عراق زندگی میکنن با اسم ترکمنان عراق. این جنوساید وحشتناک باعث میشه که یا مردم کشته میشن یا به بردگی گرفته میشن. کسانی که به بردگی گرفته میشن، حتی زنها در بغداد به یک تاجر بزرگ یهودی به نام فنهاس واگذار میشن که ایشون در واقع زنای، حالا اونایی که خیلی زیبا بودن، در خود حرم یا اشراف عرب فروخته میشن و بقیه به بصره فرستاده میشن تا توسط کشتی ها به شهر جنوا و ونیز فرستاده باشن برای مراکز اشرت و خوشگذرانی اون منطقه. به هر حال اونایی که حالا بردگی گرفته نشدن یا به اصطلاح کشته نشدن مجبور شدن که مسلمان بشن. برای همینه که شما میبینید در آذربایجان علیرغم که خاستگاه در واقع خاستگاه و پایگاه آیین مهر و آیین زرتشت هستش و علیرغم وجود بزرگترین آتشکده در واقع ایران باستان، آذرگوشت در آذربایجان و حتی آتشکده که هنوز هم روشن هستش در باکو، شما یک زرتشتی را هم در اونجا پیدا نمی کنید. به این مسئله برمیگرده. به هر حال با این اتفاق که میفته، اعتماد خلفا به ترکان دو چندان میشه و به تدریج تا قرن سوم چهارم هجری کم کم این ترکان تبدیل میشن به سرداران نظامی و اصلی خلفای عباسی و حکومت‌هایی رو کم کم تشکیل میدن. شاید بشه این رابطه ترکان و خلفا رو به رابطه سپاه پاسداران و ملایان در ایران امروز تشبیه کرد. همونطور که سپاه پاسداران در ابتدا اراذل اوباش شهری و روستایی بودن که در تشکلی به نام سپاه در واقع در اوگانی به نام سپاه تشکل پیدا کردن و بعد از جنگ آمدن وارد کار اقتصادی شدن و کم کم کار امنیتی و اطلاعاتی و بقیه مسائل رو دست خودشون گرفتن، وارد انتخابات سیاسی شدن، حتی باشگاه فوتبال رو هم در دستشون خودشون گرفتن و به نوعی ملایان رو منقاد و مطیع و چیره خودشون کردن و در واقع از یک طرف اینها به زور سرنیزه ملایان رو بر سر مردم ایران نگه می داشتن، از طرفی هم ملایان به اینها مشروعیت می دادن. دقیقا همین رابطه بین سپاهیان ترک و خلیفه برقرار میشه. در واقع ترکان خلیفه رو حالا از لحاظ مذهبی یک ممانک رهبر معنوی پذیرفته بودند و یا به مردم تحمیل میکردند و خلیفه هم به اونها در واقع مشروعیت و تاییدات الهی و مذهبی میداد. به هر حال ما در این دوره دو سه تا حکومت میشه گفتش که نسبتا بزرگ ترک رو داریم. اولی خب غزنوی هستش، دومی سلجوقیان هستش و سومی خوارزمشاهیان هستش. ما در دوره سلجوقی میشه گفتش که یکی از بزرگترین امپراتورهایی که در داخل ایران شکل گرفته بعد از هخامنشیان همین امپراتور سلجوقیه. در دوران ملکشاه سلجوقی در واقع فرزند آلپرسلان کسیه که به نوعی میشه گفتش که فصل مهمی از تاریخ بشر رو رقم میزنه وقتی که آلپرسلان میاد به عنوان یک سردار یا سلطان ترک سپاهیان بیزانس یا روم شرق رو در جنگی بزرگی به نام ملازگرد شکست میده و ایلات ترک رو دسته دسته در آناتولی جا میده، مهاجرت میده. امپراتور بیزانس در واقع از ترسش از پاپ اوربان دهم تقاضای کمک میکنه و پاپ اوربان در اونجا اون فتوای معروفش رو برای آغاز جنگ‌های صلیبی صادر میکنه، مبنی بر اینکه ظهور عیسی نزدیکه ولی اورشلیم در دست مسلمانانه و تا زمانی که اورشلیم در دست محمدیون هست مسیح ظهور نخواهد کرد و صدها هزار بهش گفته میشه، حتی بعضی از اعداد به میلیون هم میرسه، صحبت 103 میلیون هم هستش که در واقع اقوام تازه مسیح شده حالا روسایی یا بربر، حالا همون ژرمن ها و گوت ها ببخشید
حرکت میکنن، فرانک‌ها حرکت میکنن، میان به سمت شرق اروپا و کم کم به نزدیکی همین استانبول میرسن و از اونجا به سمت جنوب آناتولی و وارد سوریه میشن. در اونجا قتل عام‌های عجیب غریبی میکنن، توی انطاکیه نزدیک 1 میلیون نفر کشته میشن و سرانجام به اصطلاح نهایتا میرن و شهر اورشلیم رو فتح میکنن که این قضیه باعث میشه که باز ترکان وارد میدان بشن و نهایتا این ترکان هستن که به سرداری یک سردار کرد به اسم صلاح الدین ایوبی صلیبیون رو از منطقه فلسطین اخراج میکنن. ولی در این همین درگیری ها اتفاقات رو میشه گفتش که عجیبی رو رقم میزنه. یکی از مهمترین اتفاقاتی که رخ میده تو نزدیک 200 سالی که فلسطین در اختیار صلیبی ها بود، یک خط تجاری برقرار میشه در دو سوی مدیترانه، یعنی ایتالیا از یک سمت و شهرهای مانند ونیز و جنوا و شهری مانند حیفا یا عکا در فلسطین از یک طرف و بین خطوط کشتیرانی و تجاری برقرار میشه و این خیلی چیزا این وسط اتفاق میفته. مثلا اولین چیزی که هستش، اروپایی ها با بسیاری از مظاهر تمدنی آشنا میشن، مثلا با قاشق، با چنگال، چیزی که در بین ایرانی ها رایج بود و بعد از فتح ایران بین بقیه مردم شرق یا بین مردم مسلمانان رواج پیدا میکنه. مثلا با لباسهای اونها، با لباسهای خب حریر، لباسهای پارچه‌های بسیار زیبایی که میبافتن. شما همین رو میتونید توی کارهایی که از دوره سلجوقیان باز بوده، مثلا مال قرن 5 یا 6 هجری هستش یا قرن 10 11 میلادی به خوبی ببینید. و دومی در حتی شکلی اولین و نخستین بانک ها در همین دوره است که در این دوره خب یک سری در واقع میشستن تاجرها که بیشتر تاجرای یهودی بودن، چون اینها به اصطلاح نزول میدادن و نزول رو پاپ های اروپایی در واقع به نوعی برای مسیحیان قدغن کرده بودن و گفته بودن که این کار رو فقط یهودی‌ها میتونن انجام بدن، چون حالا به زعم ایشون یهودیان چون قوم لعنت شده هستن اینا میتونن انجام بدن، شما مسیحا نباید این کار رو انجام بدید. و به اصطلاح این باعث شدش که خب اینا به تاجران که میخواستن به فلسطین جنس بفرستن یا برعکس از فلسطین به ایتالیا جنس بفرستن حواله میکردن یا پول قرض میدادن. این کار روی یک میزای صورت میگرفت در کنار بندرگاه که به زبان ایتالیایی بهش میگفتن بانکو. مثلا یک تاجر به جای اینکه مثلا 2000 سکه طلا رو با خودش به فلسطین ببره، اون رو میداد به صراف ازش میگرفت، یک حواله میداد، یک مهر میزد، اون رو میبرد به سمت در واقع عکا و فلسطین و از تاجر صراف دیگری که در عکا بود یا حیفا بود پول دریافت میکرد. یه چیزی هم کمک میکرد که یهودی‌ها تو این قضیه بتونن سرآمد بشن، دقیقه وجود شبکه یهودیان در کشور مختلف بود که اینها به هم اعتماد داشتن و با همدیگه خیلی خوب همکاری میکردن. این در واقع پایه بانک هم در اینجا شکل میگیره. و سومین چیزی هم که هستش، با جنگ صلیبی میشه گفتش که کم کم این بحث بورژوازی خب در خود اروپا بر پایه به ویژه بعد از فروپاشی امپراتوری روم دیگه زندگی بر پایه کشاورزی و دامداری بود، یعنی یک فئودالیسم کامل در اونجا داشتیم. کم کم ما صنعتگری در اونجا پا میگیره، حالا ریختگری، آهنگری و خیلی چیزای دیگه و یک طبقه بورژوا شکل میگیره که این طبقه بورژوا و به ویژه در آلمان، در ایتالیا گام‌های نخستین رو در واقع برمی‌دارن برای شکل‌گیری رنسانس. حتی جالبه بدونید که در واقع شکل رنسانس هم پایه‌اش رو به نوعی به صورت غیر مستقیم ترکان میذارن. چطور که در سال 1453 همین ترکانی که آلپ ارسلان در آناتولی مستقر کرده بود، نهایتاً 400 سال بعد، 400 خورده سال بعد از یک دولتی هم به اسم دولت عثمانی در آنجا شکل میگیره، موفق میشن در سال 1453 توسط محمد سلطان معروف به محمد غازی، یا غازی یعنی جنگجو، کسی که غزوه میکند، شهر کنستانتینوپل رو فتح کنند.
و از این تاریخ یک سری خب از رومی هایی که اونجا بودن یا حالا مسلمان شدن، حالا به ظاهر یا به واقع حالا مسلمان شدن، عده دیگر مهاجرت کردند و اینها بسیار از کتاب‌های با ارزش دوره روم باستان، حالا کتاب‌هایی که در واقع درباره معماری بود، درباره هنر بود، درباره فلسفه روم باستان بود رو با خودشون به ایتالیا میبرند و در اونجا بودش که بعد از قرنها هنرمندان و اندیشمندان ایتالیایی، البته خب اون زمان کشور ایتالیا تجزیه شده، به سه دولت شهر تقسیم شده، مثلا فلورانس، ونیز، جنوا و غیر ذالک، با اندیشه ها و باورها و هنر نیاکان خودشون در روم باستان و یونان باستان آشنا میشن و همین یک سرآغازی میشه واسه شکلی رنسانس، شکلی اون رواج ارزش‌ها و هنجارهای رومی، ابتدا در ایتالیا و بعد در سراسر اروپا، که مقدمه میشه برای بحث حالا پروتستانیسم در آلمان و ترکیب این پروتستان در آلمان و تفکر چیزی که مارتین لوتر در واقع وارد کرد، حالا به اونم میرسیم، و این رنسانس موقعیت به وجود آورد که هم دولت ملت‌های اروپایی شکل بگیرد و همین که دستگاه کلیسا و مذهب در اروپا ضعیفتر و ضعیفتر شود. به هر روی برمیگردیم دوباره به اصل ماجرا، برمیگردیم به سلسله ترکان. خب ترکان میشه گفتش که پایه‌گذار سیستم سلطنتی در ایران بودن. تفاوت حالا این سلطنت با به اصطلاح پادشاه چه بود؟ خب ببینید، در سیستم سلطنت شاه به اون معنای که به نوعی خدمتگزار مردم است، نگهبان مرزهای ایران زمین است تعریف نمی شود. شاه برای خودش یک قلمروی دارد، سلطان یک قلمروی دارد که این قلمرو متعلق به اوست، تلاش میکنه این قلمرو رو نگه دارد. حالا ممکنه این قلمرو رو ببازد یا نبازد، ولی او به مردم پاسخگو نیست از یک جهت، یعنی اون پاسخگو نیست. بعد در واقع پایه های فکری سلطان، یعنی مبانی فکری و تئوریکی این سلطنت رو در واقع شکل میدهد، این پایش اندیشه های اسلامی است. یعنی چیزی که او را محدود میکند یا مشروعیت میدهد دین اسلام است که به نوعی اون زمان از خلیفه این مشروعیت پیدا میکردن. حالا در زمان صفوی با این مقدار تفاوت، شاه اسماعیل صفوی اینجوری عنوان میکند که بنده چون فرزند علی و فاطمه هستم، آمدم تا انتقام آنان رو بگیرم و با بحث پیش کشیدن بحث مذهب تشیع و حقانیت خودش رو توجیه میکنه، به عنوان که این مرشد کامل هست، صوفی اعظم است و آمده است که به اصطلاح جهان رو پر از عدل و داد کند. در این سیستم سلطانی همچنین گفتیم پاسخگویی وجود ندارد، هرچند که در واقع بزرگان سلاطین رو توصیه میکردن به عدل و داد، ولی سلطان در برابر مردم قرار ندارد، در برابر رعیت قرار دارد و رعیت وظیفهشون در واقع خدمت کردن به سلطان هستش و باید خیلی شکرگزار هم باشن که یک سلطانی بالا سرشون هست و اونها رو از گزند دشمنان دور نگه میداره و به اونها عافیت و امنیت میده. به هر حال در سیستم سلطنتی گفتیم نظارت، همونطور که گفتیم هیچ نظارتی هم وجود نداره، هیچ نوع مهار کننده قدرتی وجود نداره، برخلاف پادشاه که ما گفتیم در خاندانهای بزرگ ایرانی یا اشراف بزرگ یا بزرگان کشور یا موبدان و مغان میتونستن پادشاه رو برکنار کنند. در سیستم سلطنتی چنین چیزی وجود نداره و پادشاه تا زمانی که زنده است، چه خوب چه بد، به کار خوش ادامه میده و حکومت رو به فرزندش یا کسی از درون اون خاندان و ایل خودش واگذار میکنه. خب این سیستم سلطان رعیتی تا زمان پایین قاجار هم حاکم بود. البته زمان مشروطه این قضیه میشه گفت به نوعی قطع شد، مشروطیت آمد، ولی میشه گفتش که بیشترین میزان
اعمال سیستم سلطنتی در ایران و آخرینش توسط ناصرالدین شاه قاجار بود. ولی خب حکومت ترکان ادامه پیدا میکنه با این سیستم سلطنتی و خب فقط اینم درباره تشکیلات حکومت ترکان هم بگم. ترکان در ایران قدرت رو دو قسمت کرده بودن. قدرت نظامی در دست خودشون بود، بر عهده لشکریان و سربازان ترک بود، ولی قدرت سیاسی رو در واقع وزارتخانه ها رو به دبیران ایرانی واگذار کرده بودن. دلیلش هم خب مشخص بود، به خاطر اینکه اولا اینها از صحرا اومده بودن، زندگی چندان با زندگی شهرنشینی آشنایی نداشتند. خب الان مطمئنا اون افراد پانتورک این حرفا رو میشنون، میگن که آقا شما دارید به ما توهین میکنید. اولا که ربطی به مردم آذربایجان نداره. یک، مردم آذربایجان چند هزار سال تو این سرزمین دارن زندگی میکنن و هیچ ربطی به صحرانشینان آسیای میانه ندارن. این یک. دومی که بحث در مورد ترکان سلجوقی میکنیم، این هم باز هیچ ربطی به مردم آذربایجان نداره. ممکنه حالا مردم ترکیه خودشون ادامه سلجوقی میدانند، ولی مردم آذربایجان سوابق شهرنشینی از چندین هزار سال، حتی شهر تبریز توی گمان زنی هایی که در زیر مسجد کبود انجام دادن، دیدن نزدیک به 3000 سال 2300 سال این شهر در واقع سابقه داره. یا دیگر شهرهای باستانی آذربایجان مثل گنزک یا اردبیل. ولی خب ترکانی که از آسیای میانه آمده بودند، از شمال دریای خزر آمدن از به سمت ایران، اینها در واقع الفبای شهرنشینی رو نمیدانستن. کلام من هم نیستش. پروفسور بزرگ دانشگاه استانبول، استاد ایلبر اورتایلی، که خیلی از مردم ترکیشون رو میشناسن، فرد ناسیونالیستی هم هستش، آتاتورکیست هم هستش. ایشون همیشه به این نکته تاکید کردن که به اصطلاح تمدنی که ما در ترکیه داریم، تمدن شهرنشینی، ما ترکان تمدن رو از ایرانی ها گرفتیم و تفاوت ما با تمدن ایرانی مثل تفاوت روستا و شهر هستش. ضمن درود به این شرف و وجدان ایشون که بدون از تعصبات رایج و حقیقت دارن اعتراف میکنن، ترکان خب خیلی خوب آگاه بودن که حکومت بر کشوری پیچیده مثل ایران که داره شهرهای مختلف، داره فرهنگ خاص خودش هست، نیاز هست به اینکه مردانی دانا از همون مردم و از همون شهرها رو در واقع به خدمت بگیرن. و اتفاقا این تدبیر و این هوشمندی نتیجه داد و سلطان ملکشاه سلجوقی با گزینش فردی آگاه و دانا به نام خواجه نظام الملک توانست در طی 30 سال یک امپراتوری بسیار عظیم رو بنا کنه. میشه گفتش که همون جای امپراتوری هخامنشی رو گرفتش. ترکان سلجوقی آمدند و یک نوع سیستم فدرال رو هم ایجاد کردند. در واقع در مناطق و ایالت‌های مختلف بچهای خودشون رو میفرستادن. این حالا به خاطر که اینها کودک بودن، یک پیشکار رو در کنار ایشون میذاشتن به نام آتابی که حالا فارسی شدهش میشه همون اتابک. این در واقع کسی بودش که حکومت رو در واقع در ایالت‌ها این اتابک‌ها اداره می‌کردن و بعدها با ضعف حکومت مرکزی این اتابک‌ها برای خودشون حکومت‌های مستقل و نیمه مستقلی رو فراهم کردن، مثل اتابکان آذربایجان، اتابکان لور، اتابکان کرمان و حتی قسمتی از اتابکان در آناتولی که اتابکان روم بهشون میگفتن. اینها در ادامه در واقع حکومت عثمانی رو ایجاد کردن. بر روی عرضم به خدمتون که پس یک سیستمشون میشه که یک سیستم فدرالی بود و دولت شهرها، البته نه به اون غلظتی که ما در ایتالیا داشتیم مثل جنوا، ونیز و فلورانس، ولی خب به نوعی ماش میگم یک دولت شهرها در شکل میگیره در تبریز، در ری، در نیشابور. و این دوره بعد از دوران ساسانی ما دوباره شاهد گسترش شهرنشینی و رشد و توسعه شهرهای بزرگ ایران، رشد فرهنگی، رشد مالی، رشد صنعتی هستیم. شاهد این هم که گفتم میتونیم در معماری آثار سلجوقی ببینیم که معماری اون دوران به حق بعد از معماری دوران ساسانی یکی از زیباترین آثار هست. حتی از لحاظ آجرکاری واقعا ظرافت معماری اون دوره، یعنی معماری سده های
میشه گفتش که 5 و 6 و 7 هجری، حالا بشه گفت 10 11 12 میلادی در ایران واقعا بی‌نظیر هستش. و حتی ما شاهدیم که یک سری از ابداعات و فناوری های معماری اون دوره مثل طاق 4 بخش به اروپا میره و در اروپا در کلیساها، به ویژه کلیساهای گوتیک، به میزان فراوان مورد استفاده قرار میگیره. دوستانی که در اروپا هستن یا از کلیساهای اروپا بازدید کردن حتما این طاقای 4 بخش رو دیدن. این طاق در واقع ایرانی هستش که از ایران به این سرزمین ها راه پیدا میکنه. عرضم به خدمتون که خب این در این چنین فضایی هستش که ما میبینیم که دوباره دانشمندان بزرگ ایرانی ظهور میکنن، از غیاث الدین جمشیدی کاشانی، خوارزمی، فارابی، خیام، در واقع در چنین فضای امکان در واقع رشد و نمو پیدا میکنن. حتی ملکشاه در واقع امکان فراهم میکنه در پایتختش در اصفهان رصدخانه فراهم میکنن برای خیام و همکارانش و به مدت 8 سال اینها کار میکنن تا تقویمی رو که امروزه به عنوان تقویم خورشیدی، گاهنامه خورشیدی ما مورد استفاده قرار میدیم، اینها درست کنند. قوی ترین و دقیق ترین تقویم جهان هم هستش که به افتخار سلطان ملکشاه، چون اسمش سلطان جلال الدین ملکشاه بود، معروف میشه به تقویم جلالی. به هر حال اون دوره خب ما خواجه نظام الملک مدارس معروف به مدارس نظامیه رو تأسیس میکنه. تعداد زیادی مدارس در شهرهای بزرگ اون زمان مثل شیراز، بغداد، اصفهان تأسیس میشه که خود مثلا فردی مانند سعدی شیرازی هم در واقع آموخته یا دانش آموخته همین مدارس نظامی هستش. دیگر اینکه کاری که در واقع به اصطلاح در دوره سلجوق اتفاق میفته، شکل‌گیری سیستم ارباب رعیتی هستش. این زمانی هستش که به سلاطین سلجوقی برای به اصطلاح به نوع از قدردانی از سرداران خودشون میان مثلا بخشی از زمین‌ها رو، سرزمین‌های ایرانی رو به سردارشون میبخشن. اصطلاحاً تیول اون آدم میشه اون سرزمین و این آدم میتونه هر جور که دوست داره از زمین‌ها و اون روستاها بهره برداری کنه و مبلغی رو در واقع به سلطان به عنوان حالا مالیات یا هر چیزی که هستش بهش پرداخت کنه، که حالا فرزندانی سردار در واقع در چند نسل بعد مشروع میشدن به ارباب و این مردمان روستایی که جزء از ملک ایشون به حساب می آمد اصطلاحاً میشدن رعیت. این بحث ارباب رعیتی بحث بسیار مهمیه. کلاً بحث مالکیت زمین و منابع آبی در ایران از دوران سلجوقی تا الان در امر قدرت بسیار بسیار تعیین کننده بوده. چنان که ما میبینیم حتی زمانی که در سال 41 توی 6 بهمن 41 رفراندوم انجام میشه و تایید میشه توسط مردم بحث انقلاب سفید و اون اصلاحات ارضی، این چه زلزله هایی رو در واقع زلزله اجتماعی و بعد زلزله سیاسی رو در سال 57 شکل میده. این بحث زندگی روستایی، بحث زندگی شهری بسیار بحث مهمی هستش. ما تو بحث مشروطیت هم وقتی که نگاه میکنیم، در دوران مشروطیت 80% مردم ایران در دوران مشروطیت روستایی هستند. خب این خیلی پرسش برانگیزه که چرا باید چنین اتفاق بیفته. حتی ما در دوران پهلوی هم با اینکه از زمان اصلاحات ارضی تعداد زیادی از روستاییان آمدن و مهاجرت کردن و وارد شهرها شدن، البته شهری و شهری نشین نشدن و بیشتر میشه گفت شهرهای ما رو تبدیل به روستا کردن. امری که در رخ دادن انقلاب بسیار بسیار مؤثر واقع شد. ما وقتی که نگاه میکنیم که خب ایران کشوری است که کهن‌ترین شهرهای جهان در اونجا شکل گرفته، در جیروف، در سیستان، در شهری که موسوم است به شهر سوخته، در سیلک کاشان، در شوش، بسیار پرسش برانگیزه چگونه کشوری که نخستین روستاهای جهان رو در جایی به نام تپه زاغه در قزوین شکل داده
و شهرهای بزرگ جهان رو در دوران باستان، اون هم با اون همه کهنگی و قدمت، چرا باید بعد از 5-6 هزار سال 80% جمعیتش روستانشین بشن؟ این امر به یک معنا اسمش از فاجعه، چون به معنی توسعه نیافتگی و عقب ماندگی شدید جامعه هستش. ما فراموش نکنیم در کشور ما 2 بار شهرنشینی از بین رفت. یک بار در زمان حمله اعراب بود که شهرهای بزرگ ما، شهرستانهای بزرگ ما، این شهرستان واژه‌ای است که پیش از اسلام به کار میرفت، بعدها شد شهرستان. شهرستانهای ما از بین رفت و به نوعی اعراب، خلفای عربی، بافتهای شهری ما رو دیگرگون کردن. یعنی با مهاجرت دادن ایلات عرب به شهرهای مختلف و در حاشیه شهرها و توسعه شهرهای اسلامی به زعم خودشون در اونجا، باعث شدن که شهرستانهای ما متروک بشه و جایی که اون ایل عرب مستقر شده بود، شهر در اون جهت بزرگ بشه و رواج پیدا به اصطلاح توسعه پیدا بکنه. ما مثلا حتی جالب شما بدونید، مثلا در شهر قم یک بازار قدیمی داره از دوران صفوی، بازار کهنه. 2 تا محله اصلی شهر 2 طرف این بازار قرار گرفتن. یک طرف اسم محله هستش عربستان، یا به قول خود قمی ها عربستون. این در واقع این طایفه اشعری که به اونجا مهاجرت کرده به سال 93 هجری، در واقع اسمشون روی این منطقه باقی مانده بود. خب این یک مسئله که زندگی شهری رو در ایران بسیار ضعیف کرد. اما ضربه دوم که به زندگی شهری در ایران وارد شد، به اصطلاح حمله مغول بود. خب ما داستان سلجوقی‌ها رو خب همینجا میبندیم. فهمیدیم آقا ترکان خب از غزنویان به بعد غزنوی سلجوقیان و خوارزمشاهیان آمدن سیستم سلطنتی در ایران پایه‌گذاری کردن. بعد ارزم خدمتون که آمدیم بررسی کردیم که چگونه ارباب رعیتی رو اینا ایجاد کردن و همچنین سیستم دولت شهرها در ایران شکل گرفت. ما یک دوره درخشان فرهنگی و هنری داریم. شهرهای بزرگ دوباره رونق پیدا میکنن. ری تبدیل میشه به اصطلاح به ستاره درخشنده شرق. ما تبریز رو داریم، تبریزی که در دوران باستان کمتر اسمی ازش شنیده میشه، ولی در این دوره یک شهر بسیار پر رونق هستش. اصفهان که پایتخت هستش، کل سرسبد هستش، نیشابور، هرات و کرمان و شیراز، و یک دوره طلایی رو تجربه میکنیم که اگر اون وضعیت به نظر باقی مونده بود، شاید ایران ما یک ایران دیگری بود، ولی این باقی نموند. بعد از سلطان ملکشاه فرزندش برکیارق به معنی کسی که کلاه شکاف داره، اون نتونست اون در واقع اون انسجام به وجود بیاره. از اون طرف هم ما شاهد در ایران دوران سلجوقی اولا دین اسلام تثبیت میشه، چون اسلام حدودا 5 قرن طول کشید، برخلاف یاوه‌گویی هایی که روشنفکران وابسته به جریان چپ میگویند که، یا حالا خمینیستی هایی که میگویند که بله مردم دروازه ها رو با آغوش باز به روی اعراب باز کردن. چیزی در حدود 500 سال طول کشید تا دین اسلام به عنوان دین اصلی ایرانیان تثبیت بشه، و البته با گرایش در واقع اهل سنت و جماعت. البته در این میان هنوز شیعیان اصلا جایگاهی ندارن در جامعه ایرانی، و ما نخستین در واقع طیف شیعی که شروع به قدرت نمایی میکنه اسماعیلیون هستن. اسماعیلیون در دوران ملکشاه که همزمان هست با رهبری حسن صباح قدرت زیادی به هم میزنن، در کوهستان های مختلف قلعه های ایجاد میکنن و شروع میکنن به ترور شخصیت های مختلف، از جمله ترور و قتل خواجه نظام الملک، که حالا افسانه های هست که میگویند در واقع هم خواجه نظام و هم حسن صباح و هم ملکشاه ستایی در یک مدرسه با هم میرفتن، ولی خب سرنوشت اینها رو در 3 جایگاه مختلف قرار داد. به هر حال بعد از قتل خواجه نظام، مرد وزیر با تدبیر
ملکشاه و مرگ خود ملکشاه سیستم سلجوقیان کم کم به تضعیف میره و عده‌ای از ترکمنان در محل امروز به اصطلاح آسیای میانه موسوم بودن به خوارزمشاهیان حکومت رو در دست میگیرن و با بی‌تدبیری محمد خوارزمشاه و به ویژه طمع‌ورزی مادرش که زن جنایتکاری هم بوده، یا میشه اونو با مهدولیا هم میشه مادر ناصرشاه مقایسه کرد، و خیش او که حاکم شهر اترار بود و اون ماجرایی که بر سر تاجران مغول آورده میشه فضا رو باز میکنه واسه یورش، یا بهانه رو میده به دست چنگیزخان برای یورش و شخم زدن ایران. خب این حملات وحشیانه که شکل میگیره چون چنگیزخان توانست تعداد بسیار زیادی از ایلات ترک رو، به ویژه ترکایی که هنوز مسلمان نشده بودن رو همراه با قبایل مغول همراه بکنه و یک ائتلاف نظامی از بربرها و در واقع ساکنان صحرای که بین دریای مازندران و حالا بهتر بگیم فرارودان، نه دریای مازندران، در از فرارودان تا شمال چین تا خود مغولستان در واقع اینها در تردد زندگی میکردن، اینها رو جمع بکنه و با خودش به سمت بعد از فتح چین به سمت ایران بیاره. خب بسیار از شهرهای بزرگ ایران ویران شدن، بعضی هرگز و هرگز اون شکوه رونق خودشون رو پیدا نکردن، مانند ری، مانند نیشابور. بعضیا به اصطلاح بعضی به ویژه در آسیا میانه جمعیت ایرانی اینجا کلا قتل عام شدن و ایلات ترک رو جای اونا رو گرفتن، مثل ترکمنان، مثل ازبک‌ها. شما حتی در پیش از مغول نامی از ازبک ندارید در تاریخ ما، ولی میبینید که در واقع اینا اونجا مستقر میشن به تعداد زیاد، قزاق‌ها، قرقیزها و طوایف دیگه. و این ازبک‌ها تا خود دوران ناصرالدین شاه ایرانی ها رو آزار اذیت میدادن، یعنی گاه و بیگاه حمله میکردن، روستاهای ایران به خصوص شهرهای خراسان رو غارت میکردن، زنها دخترها رو به بردگی میگرفتن، حتی مردها رو. مثلا ما حتی نادرشاه رو با مادرش رو به اسارت گرفتن در بعد و امر. وقتی نادرشاه مادرش فوت کرد فرار میکنه میاد به ایران با یک دوست دیگر ایرانیش و کم کم میاد و به عنوان یک سرباز مشغول خدمت میشه و کارش روش پیدا میکنه، نهایت وارد اون بحث نمیشه، به پادشاهی میرسه. و جالبه حتی در خراسان امروز در مشهد، قدیمیای مشهد در راجع وقتی ترکمن‌ها صحبت میکنن آنها رو بربر میگویند و حتی با اینکه ناصرالدین شاه در عهدنامه آخال مناطق آسیای میانه رو به روس‌ها واگذار میکنه و روس‌ها قول داده بودن که مانع حمله ترکمن‌ها و ازبک‌ها به ایران بشن، اینها باز به کارشون ادامه میدادن تا اینکه این ماجرا با میشه گفتش که واکنش جانانه رضاشاه بزرگ روبرو میشه و رضاشاه بزرگ کاری میکنه که اینها دیگه هرگز هوس در واقع دستاندازی و تجاوز به مردم ایرانی رو از سرشون بیرون کنن. بر روی ما این اتفاقی در دوره مغول میفته، بسیار از ایرانی ها نه تنها زندگی شهری از بین میره، بلکه بسیار از مردم به کوه و دشت و جاهای صعب العبور از ترس مغولا پناه میبرن و میشه گفتش که یهو ایران چند هزار سال به قهقرا میره. من برای اینکه شما میشه گفتش که دید بهتری به این وضعیت داشته باشین، در سال اگه اشتباه نکنم 55 و 54 دولت شاهنشاهی از مشاورین فرمانفرمایان که اون زمان بزرگترین مهندسین مشاور معماری ایران بود تقاضا میکنه طرح توسعه روستای کشور رو بده، با توجه کشور خیلی ثروتمند شده بود و موقعیت فراهم بود که در واقع عمران و آبادی روستاها شروع بشه در یک سطح وسیع. این مشاور مطالعه میکنه وضعیت موجود رو، به یک تعداد عجیب غریبی روستا در ایران میرسه. 65,000 روستا، 65,000 روستا، اونم در پهنه ایران امروز، در مرزهای ایران امروز. این واقعا امر غیر قابل قبولیه. یک کشور با اون سابقه شهرنشینی نباید این همه روستا به قول می داشت، ولی گفتم به خاطر اون وضعیت حمله مغول و اون فرار و وحشت مردم از خانه ها و شهرهاشون و پنهان شدن در کوه ها
و آغاز زندگی در اون مناطق و زندگی روستایی ایران رو همونطور که عرض کردم ناگهان به چند هزار سال عقب برگردوند. به هر حال این مشاورین در واقع به دولت شاهنشاهی توصیه میکنه با توجه به اینکه بسیار از این روستاها در جاهای صعب العبور هستند و بسیار دشوار است به اونها خدمات رسانی، حالا اهم از آبرسانی، برقرسانی یا گازرسانی. بهتر این است که مثلا ما تعداد از این روستاها رو در جایی که مثلا در دسترسی‌های بهتری داره، حالا از احمد جاده و غیر ذالک، اینها رو متمرکز کنیم و 65,000 روستا رو به 15,000 ابرده تبدیل کنیم. این ابرده واژه‌ای است که مشاورین فرمانین پیشنهاد میکنه به دولت. فقط اینم بهتون بگم طرح شهرستان پهلوی که قرار بود در تپه‌های عباس‌آباد تهران انجام بشن، باز تمام مشاورین فرمایان داده بودن. بر روی با رخ دادن فاجعه 57 و این آغاز این دوران مشعشع دیگه بسیار از همین روستاییان هم دیگه به سلامتی مهاجرت کردن به داخل شهرهای بزرگ، به تهران و تبریز و اصفهان و غیر ذالک. روستا هم اکثرا تخلیه شدن، هرچند که بعد از به اصطلاح پیروزی این انقلاب شکوهمند این خمینی آمد یک طرح پوپولیستی هم آغاز کرد به نام جهاد سازندگی که برویم آقا مثلا شاه اینها رو عقب نگه شد، ما میخوایم اینها رو آباد کنیم. یک سری در واقع فضا فراهم شد واسه اختلاس و به اصطلاح بخوری که حالا خودشون داشتن، ولی در عمل چیزی که ما دیدیم مهاجرت، حتی با توجه که حتی بعضی دوستان رو آمدن آسفالت هم کردن، یه امکاناتی هم بهشون رسوندن، ولی در عمل دیدیم که بسیار از روستاییان رها کردن و وارد شهرهای بزرگ شدن و بسیار از همین هزینه‌ای هم که شد بیهوده بود، یعنی همش به نوعی برباد رفت و ما شاهد شکل‌گیری صدها و بلکه هزاران روستای بدون سکنه در کشور هستیم امروز. به هر حال این بحث شهریگری و زندگی روستایی میگم بسیار مهمی هستش، به ویژه در 100 سال اخیر در ماجرای مشروطیت نقش خودش رو بازی میکنه در شکست انقلاب مشروطیت و اتفاقاتی که در دوران پهلوی در واقع رخ داده. برای همین دارم این مقدمه ها در واقع و این پیش زمین های تاریخی رو به شما عرض میکنم که بدونید بسیار از حوادث امروز ریشه در چه ماجراهایی داره. خب میریم به کمی به اصطلاح جلوتر. دوران صفوی هست میرسیم ما بعد از دوران مغول. فقط یادم نره که به مسئله خیلی مهم اشاره کنم، مغول ها چهارمین دوره میشه گفت حکومت رو در ایران ایجاد میکنن. چهارمین شیوه حکومت رو گفتیم پادشاهی که ما در تا دوران ساسانی داشتیم، خلافت که تا دوران ترکان داشتیم، ترکان سلطنت رو ایجاد میکنن و بعد مغول ها سیستم ایلخانی رو ایجاد میکنن. کلا تفکر ایلخانی یا خاقانی بر این اساس هستش که ترکان یا مغولان زمانی که زندگی میکنن در مناطق میشه گفت شمال چین، شمال ایران، شمال شرقی ایران، خب اینا دار زندگی شهری نبودن، اینا به صورت کوچنشین بودن، ایلات کوچنشین بودن و معمولا یک ایل، یک خاندانی در یک ایل نقش رهبری یا پادشاهی رو بر بقیه ایلات داشت که اصطلاحاً بهش میگفتن ایل خان و یا خان خانان که در واقع میشه حالا ترکا بهش میگن خاقان. این خاقان این به اصطلاح این پادشاه صحرانورد بود که بقیه خانها، بقیه در واقع رؤسای ایلها از ایشون تبعیت میکردن که چنگیز خان هم در واقع یکی از همین خاقان ها بود. حتی سلاطین قاجار که حالا با اینکه از بعد از فتحعلی شاه نام ایرانی شاه رو به گزاف برای خودشون میگذارن، ولی ما میبینیم که یکی از واژه‌ای برای خودشون به کار میبرن خاقانه. میگن مثلا ناصرالدین شاه میگه السلطان ابن سلطان ابن سلطان یا الخاقان ابن خاقان، خاقان ابن خاقان، یعنی در واقع واژه رو برای خودشون به کار میبردن. حتی سلطنت قاجار این افتخار رو داشتن بگوین که ما از نسل چنگیز و از سلاله چنگیز هستیم.
البته چندان هم بیراه نمیگفتن، به خاطر قاجارها در واقع بازمانده یک سردار مغولی بودن به اسم نویان قاچار، در واقع سردار چنگیز بود که این از فرزندان این ایل قاجار شکل میگیره. بر روی این تفکر ایلخانی بر این اساس شکل میگیره سیستم حکومتشون این بودش که حالا اینها مناطق مختلف رو در اختیار ایلات مختلف قرار میدادن و زمانی که نیاز به جنگ پیدا میکردن این ایلات رو به همکاری فرا میخوندن و ایلات حالا هر کسی هست که میتونه میزان سرباز و اسلحه رو در اختیار ایلخان یا خاقان قرار میداد. ما این رو حتی بعد از پایان حکومت ایلخانیان مغول و حتی حکومت تیموریان ادامهش رو به نوعی در حکومت‌های صفویه به ویژه می‌بینیم. حکومت صفویه با اینکه شاه اسماعیل صفوی خودش رو شاهنشاه خطاب میکنه، یعنی نام ایرانی به کار میبره، حتی خودش رو شاهنشاه ایران خطاب میکنه، یعنی بعد از 900 سال اولین باره که ما واحد سیاسی یک پارچه به نام ایران شکل میگیره با این حرکت در مسجد کبود تبریز. ولی اساس قدرت شاه اسماعیل بر اساس همین ایلات ترک قزلباشی است که او از آناتولی با خودش میاره، یعنی ایلاتی که حداقل تا زمان پهلوی نقش اساسی رو در شکلی سرنوشت ایران و ایرانیان داشتن. یعنی دقیقا همونطوری که سلجوقی ها میان و در سیستم خودشون از قدرت نظامی ترکان به عنوان بازوی نظامی خودش استفاده میکنن، شاه اسماعیل آذری، شاه اسماعیل آذربایجانی میاد و از ترکان آناتولی استفاده میکنه. ارتباط در واقع شاه اسماعیل هم برمیگرده به وضعیت نیای خودش در اردبیل. حتما داستانش رو شنیدید، میدونید که وقتی که تیمور لنگ میره و با سلطان بایزید سلطان عثمانی درگیر میشه، جنگ میشه، حتی اونم یه مدتی هم به اسارت میگیره، تعداد زیادی از این ایلات ترک رو اسارت میگیره و اینها رو قل و زنجیر میکنن تا با خودشون ببرن به سمت سمرقند به عنوان کارگری و بردگی که کار کنن. در راه به اردبیل میرسه، در اونجا شیخ صفی‌الدین به عنوان یک عارف و صوفی بزرگ زندگی میکرد. صوفیان مورد احترام خاص ایلخانان مغول بودن و حتی تیموری های ازبک تبار. تیمور لنگ وقتی که میره و شیخ صفی از او پذیرایی هم به عمل میاره، برای احترام میگه که شما هر چی میخوای از من بخوا، من برات انجام میدم. و شیخ صفی میگه هر چی که من بگویم، تیمور میگه 100% و خب این بندگان خدا رو آزاد کن. و خب این ترکانی که اونجا بودن مرید شیخ صفی میشن و میگن که تو مرشد مای، بزرگ مای، تو دوباره به ما زندگی دادی و از این به بعد هر چی تو بخوای ما برای تو انجام خواهیم داد. و نوه این شیخ صفی که نامش حیدر هستش و صوفی هم هست و بزرگ و اصطلاحاً مرشد کامل هستش، اولین بار این ترکانی که بهش خدمت میکردن و اصطلاحاً مریدش بودن رو مسلح میکنه، خودش مذهب شیعه رو انتخاب میکنه و این مردان مسلح که نامشون هم قزلباش نامیده میشه، تا مدتها منطقه آذربایجان رو، منطقه شرق آناتولی رو مورد تاخت تاز خودشون قرار میدن تا اینکه به اصطلاح فرزند این حیدر اسماعیل موفق میشه که به کمک همینها شهر تبریز رو تسخیر کنه. در شهر تبریز در مسجد کبود اعلام شاهنشاهی میکنه، اعلام پادشاهی میکنه و خودش رو منتقم در واقع خون شهدای کربلا هم مینامد و از اون روز مذهب شیعه اثناعشری، شیعه جعفری اثناعشری به عنوان مذهب رسمی کشور ایران اعلام میکنه و ماجرای آزار سنی ها و کشتار سنی ها شروع میشه. خب تعدادی از مردم مذهبشون رو تغییر میدن. در آذربایجان خیلی آذری ها شیعه میشن، تعداد زیاد از کردها اینو قبول نمیکنن، خانهای کرد به سلطان عثمانی پناه میبرن و خیلی ساده مناطق بزرگی از کردستان از پهنه پیکره ایران جدا میشه و در
در واقع مرزهای عثمانی قرار میگیره، جنگ‌های بین ایران و عثمانی شروع میشه. حالا ما درباره قبلا بیشتر از این صحبت کردیم، در همین تلویزیون گردآفرید پخش شده، حالا بعد هم بیشتر صحبت خواهیم کرد. من فقط با سرعت دارم مرور میکنم که برسیم به دوران در واقع قاجار و دوران عباس میرزا که میشه گفتش که ریشه های مشروطیت در واقع جوانه میزنه در همون دوره. خب ما وضعیتی که حالا برقرار میکنه جناب شاه اسماعیل یک ترکیب عجیبی است از میشه گفت سلطنت و پادشاهی. از طرفی چنان پادشاهان ایران باستان تلاش میکنه برای خودش باورهای مردم رو پایه و اساس حکومت خودش قرار بده، حتی باورهای ملی مردم رو. جالب بدون شاه اسماعیل نام تمامی فرزندانش از شاهنامه انتخاب میکنه، خودش رو در واقع پادشاهان پیشدادی و کیانی هم منتسب میکنه. تا اینجا هم پیش میره. حتی سلطان سلیم که این موضوع رو میدونسته، برای اینکه در واقع تحقیر کنه شاه اسماعیل رو، در آخرین نامه‌های پیش از آغاز جنگ چالداران میگه که تو ترکی ولی من فرزند فریدون هستم و سلطنت بر ایران حق من هستش. یعنی به نوعی سلطان سلیم خودش رو از نسل تور قلمداد میکنه و فریدون و میگه ایران از آن ما هستش. و چون به این خاطر بودش که هم شاه اسماعیل هم بقیه پادشاه صفوی در واقع به نوعی تلاش میکردن خودشون به شیوه به پادشاهان پیش از اسلام وصل کنن. حتی یه حدیثی هم یا روایتی هم درست میکنند که در واقع دختر یزدگرد سوم یا بیبی شهربانو به عقد ازدواج امام سوم شیعیان در اومده و به نوعی نسل امامان رو هم از اون به بعد یه جورایی رنگ و بوی ایرانی میدن. این ترکیب تشیع و ملیت در واقع هنر صفوی بود که این کار انجام میشه و حتی علی شریعتی در کتاب علوی شیعه صفوی به این موضوع نقد میکنه که چرا شما تشیع رو از اون حالت ناب علویش در آوردید و در واقع تلاش کردید بهش آرایی هایی بهش بدید. این به نوعی تشیع رو ایرانیزش میکنه. خب از طرفی هم خب ما در این دوران میبینیم که تشیع به عنوان یک مذهبی که خب از کشور عربی اومده بود در ایران جای به اصطلاح مذهب اهل سنت رو میگیره و متاسفانه کار خیلی بدی هم که انجام میده شاه اسماعیل یا جانشیناش حتی مثل شاه عباس، پای ملایان رو به ایران باز میکنه. اون در واقع برای مشروعیت بخشیدن به خودش، حالا که مغان و موبدان نبودند، میرود و دست دراز میکند به سمت ملایان شیعه در جبل عامل لبنان. محقق کرکی رو میاره، محقق اختیارات بسیار زیادی بهش میده. محقق کرکی در زمان شاه طهماسب به لقب شیخ الاسلام مفتخر میشه و نائب امام زمان و این اختیار رو پیدا میکنه که سنی ها رو به هر طریقی که میدونه باشون رفتار کنه و حتی از به زیر مجموعه های خودش دستور میده که جناب شیخ الاسلام وقتی که دستور میدن واجب الاطاعت هستند و حتی خودشو یک جا خدمتگزار شیخ الاسلام خطاب میکنه. این یک بازی دو طرفه بودش که افرادی مانند محقق کرکی، افرادی مانند مجلسی، یک قدرت بزرگی به اینها واگذار میشه و اینها با تایید پادشاهان صفوی به اونها مشروعیت دینی میدن. امری که این یعنی یک رابطه دو طرفه بین این شاهان و این شاهان صفوی و ملایان شکل میره که این رابطه هرچند در دوره افشاری قطع میشه و به اصطلاح نادرشاه افشار اینها رو سرکوب میکنه، از خودش میراند، به اونها به شدت بی‌اعتنایی میکند، ولی باز ما باز تولید این رابطه رو در دوره فتحعلی شاه میبینیم و قدرتگیری بسیار عجیب و غریب اینها در دوران ناصرالدین شاه
که در واقع حتی منجر میشه به شکل‌گیری ماجرای تنباکو که خود این تنباکو، ماجرای تنباکو، نهضت تنباکو یکی از ریشه‌های اصلی مشروطیت هم میشه و حتی در ماجرای نهضت مشروطیت این ملایان میان و در دو طرف مشروطیت قرار میگیرن، یعنی آخوندهای مانند سید عبدالله بهبهانی یا طباطبایی در سمت مشروطه خواهان یا حتی ناینی و در سمت دیگر فردی مانند شیخ فضلالله نوری رو داریم که به اصطلاح مشروع خواه می شود در مقابل به اصطلاح مشروطه. ولی خب همه ما میدونیم آغاز این ماجرای آخوندیسم استارتش رو صفوی ها میزنن. خب در مورد نادرشاه که بیشتر یک میشه گفت حرکات نادرشاه نظامی بود، نادرشاه متاسفانه نتوانست نهادسازی کند و چه نهادهای حکومتی چه نهادهای فرهنگی. بیشتر عمر ناصرالدین شاه نادرشاه افشار برای حفظ ایران، برای به خاطر یکپارچگی ایران جنگ هایی بود که او در واقع با پشتون ها انجام داد، اونا رو اخراج کرد، بعد به دنبالشون تا خود هند هم رفت، با عثمانی ها جنگ های زیادی کرد، با روس ها چند درگیری کوتاه داشت ولی روس های متجاوز به گیلان و آذربایجان با تهدیدهای ناصرالدین شاه خیلی زود به اصطلاح جمع کردن، به اصطلاح جلو پلاسشون رو از ایران رفتن و با عثمانی تلاش کرد نادرشاه که در واقع به یک صلحی برسه، به نوعی با رسمیت شناخته شدن تشیع توسط عثمانی ها، ولی عثمانی زیر بار نرفتند و نهایتا در یک توطئه نادرشاه کشته میشه. بعد از اون ما 50 سال، نزدیک 50 سال حالا ما ناآرامی و جنگ های داخلی رو داریم که توی این میان میشه گفتش که طوایف و ایلات بختیاری، ایلات لور زند و ترکان قاجار که این ترکان قاجار از زمان اواخر صفویه دارای قدرت و حشمتی شده بودند در ایران و کم کم دایه سلطنت پیدا کرده بودند. خب ما تا همینجا این قضیه داشته باشیم تا زمان میشه گفتش که زمانی که آقا محمد خان میخواد بر ایران حاکم بشه و ماجرای قاجار و آغاز مشروطیت. فقط این رو بدونید و در همین اشاره که کردم ببینید ما هنوزم که هنوزه ما بعد از نادرشاه ایران گرفتار ایلات هستش، یعنی ایلاتی که در سراسر مختلف جای مختلف کشور پخش شدن، حالا چه ایلات ترک، چه ایلات بختیاری، چه ایلات لور و اینا هر کدوم دایه قدرت دارن. خب با اینکه شهرها رو ما داریم، شهر اصفهان رو داریم، تبریز رو داریم، ولی میبینیم که شهرها نقش چندانی در امور ندارن و کشور یک تلاطم عجیبی هستش. با مرگ یا قتل هر شاه ما میبینیم که این ایلات بلند میشن و هر کس برای اینکه فرد مورد نظر خودشون رو حاکم کنن با همدیگه درگیر میشن. به هر حال تا همینجا داستان رو داشته باشیم تا اینکه برسیم به قسمت سوم برنامه و آغاز حکومت قاجار و بحث بسیار مهم جنگ‌های ایران و روس که آغاز میشه گفتش که اون جرقه های مشروطیت رو در ذهن روشنفکران و اندیشمندان ایرانی میزنه. بسیار سپاسگزارم از اینکه بردباری کردید و گوش فرا دادید. در صورتی که دیدگاه های خودتون رو در کانال یوتیوب این شبکه تلویزیون گردآفرید بنویسید بسیار شادمان خواهم شد. سپاسگزارم. تا دیدار دیگر شما رو به خدای بزرگ میسپارم. تا دیدار دیگر، بدرود.